سلام، مرتضی دلیل هستم و تو این ویدیو میخوام در مورد اینکه چطور برنامه‌نویسی یاد بگیریم و در کنارش زبانمون هم تقویت کنیم صحبت کنم. برای اینکه ویدیو رو تهیه کنم قبلش ویدیوهای زیادی رو دیدم. حالا به جای اینکه برم بنویسم که چیا میخوام بگم، بیشتر تمرکز کردم رو ویدیوهایی که تو اینستاگرام و یوتیوب در این زمینه بود و اینکه حالا کسایی که برنامه‌نویس هستن، چه ایرانی چه خارجی، چه چیزایی تو این زمینه میگن و خواستم حالا چیزی که میگم چیز تکراری نباشه. این ویدیو قصد ندارم بگم حالا چه زبان برنامه‌نویسی بهتره یا کدوم روش آموزش زبان خوبه و اصلا این دوتا چیزی که حالا ظاهرا بی ربط هست و یک جا بگم. هدفم این هستش که روالی رو که خودم جلو رفتم توضیح بدم و از توش نتیجه‌ای بگیرم. خیلی هم حالا علاقه ندارم خاطره بگم، اما اینجا لازم هستش که من اشاره کنم که من چی شد که برنامه‌نویسی یاد گرفتم، چون رشته‌م اصلا برنامه‌نویسی نیست. من به واسطه پروژه ارشدم مجبور شدم که برنامه‌نویسی یاد بگیرم. پروژه‌م جوری بودش که من باید C++ یاد می‌گرفتم، با لینوکس کار می‌کردم، کار عملی توش بود، یعنی دست به آچار می‌شدم و یه حالتی بود که حالا می‌تونیم بگیم با یه تیر چند تا نشون زدم با گرفتن این پروژه و ایمیج پروسسینگ هم یاد گرفتم. حالا در همون حد کارهای خودم عکاسی هم میکردم توی اون پروژه‌م اینجوری بودش که باید یه کار عملی انجام میدادم، از لوله باریکی از حباب‌های داخلش عکس میگرفتم، همین رو باید مدل سازی میکردم، با برنامه نویسی با کامپیوتر پیاده میکردم، نتایجش رو با هم مقایسه میکردم که حالا میگم چون عکاسی توش داشت و ایمیج پروسسینگ توش داشت، اندازه‌گیری عملی داشت و محاسباتی هم بود، من کاملا درگیر پروژه شده بودم و خوشم هم میومد از این پروژه و به واسطه این برنامه‌نویسی هم ازش خوشم اومد و بعد ادامه دادم و رفتم جلو که بعد حالا برنامه‌نویسی وب و اینا کلا دیگه کارم از حوزه رشتم خارج شد. تو اون زمان من بعد از اینکه این کارو کردم تصمیم گرفتم که حالا با استادم یکی از همکارام یک پروژه‌ای بودش که قبلا با C++ نوشته بودن و می‌خواستیم براش یه رابط کاربری بنویسیم، اما مشکلی بود که من نمی‌خواستم با C++ این کارو بکنم چون می‌دونستم کار سختیه. به خاطر همین C# یاد گرفتم، وین فرم و WPF و اینا رو خوندم و پروژه رو درست کردیم. خود پروژه هم C++ رو تغییر دادیم به C# من تبدیلش کردم، یعنی کد خوندم و تبدیل کردم و نتیجه خیلی خوبی هم گرفتم. سرعت کد برخلاف انتظار بیشتر شد، یعنی C# از C++ سرعتش بیشتر شد که عجیب بود چون C++ به لحاظ پرفورمنسی بالاتره. اما اونجا بود حالا که فهمیدم که خیلی چیزا به اون زبان برنامه‌نویسی ربطی نداره، به اون شخصی ربط داره که کد می‌نویسه و یه قابلیت این که کار رو ساده کنه. حالا این قابلیت کوچیک به زبان برنامه‌نویسی ربط داره. C# ویژگیش این بود که کاری که یک آماتور توش انجام میده، چون توی مسیری تو رو به صورت خودکار قرار میده، تو کمتر اشتباه میکنی، کمتر کارایی میکنی که اضافه کاری هست و زمان بر هست. ولی تو C++ اگه تازه کار باشی ممکنه یک کدی رو که یه متخصص میتونه خیلی با پرفورمنس بالاتری بنویسه، تو با پرفورمنس پایینتر به در نخورتر بنویسی. برای همین برای افراد تازه کار آماتوری مثل من C# خیلی گزینه مناسبی بود و نتیجه ازش گرفتم. من خواستم از این حالا خاطره‌ای که حالا گفتم بیشتر نتیجه می‌خواستم اینو بگیرم که این برنامه نویسی نبود که منو به سمت خودش کشوند. من به خاطر یک کار دیگه‌ای علاقه‌مند به برنامه نویسی شدم، علاقه‌مند به عکاسی شدم، علاقه‌مند به ایمیج پروسسینگ شدم و اینا باعث شدش که من یک پروژه باعث شد که من چند چیز با هم یاد بگیرم و فکر می‌کنم کسایی که می‌خوان برنامه‌نویسی یاد بگیرن باید یه دغدغه این شکلی داشته باشن، یعنی یا روال زندگی اونا رو توی همچین راهی قرار بده که به مشکلی برخورد کنن و بخوان اونو با برنامه‌نویسی حل کنن، یا که برای خودشون یه سری مسئله طراحی کنن. مثلا خیلی هستن تو ذهنشون یه اپلیکیشن وجود داره یا دوست دارن مثلا یه کاری بکنن که معمولا اینترنت اشیا، میخوان میان خونه در خونه‌شون رو با موبایلشون باز کنن و بهش فکر میکنن و میبینن که باید کمی مکانیک بدونن، کمی الکترونیک بدونن، برنامه‌نویسی بدونن، یکی دو ماه وقت میذارن و یاد میگیرن و اون پروژه رو عملی میکنن و اگه این قضیه تو زندگیشون تکرار بشه، یعنی علاقمندی تبدیل بشه به یک چیز بیرونی، به نظر من اونا هستن کسایی که میتونن برنامه‌نویس بشن و از برنامه‌نویسیشون لذت ببرن.
من این تجربه رو حالا تو این حوزه میتونم تعمیم بدم به همه جای زندگی. یعنی من فکر میکنم مهمترین تجربه من توی 30 و چند سال زندگیم همین موضوع بوده که معمولا کاری رو انجام میدم که اثرات جانبی زیادی داشته باشه. میتونیم بگیم که با یه تیر چند تا نشون بزنم. مثلا حتی اگه میخوام برم جایی تفریح کنم یا خرید کنم، نگاه میکنم اگه میخوام برم تفریح با فلانی برم که مثلا همدیگرم ببینیم، بعد فلان خریدم هم انجام بدم، یعنی جاش یه جایی باشه که خریدم من بتونم بکنم، فلان جارم بتونم برم، یعنی چند تا کار با هم انجام میدم که نهایتاً اگر یکی دو تاش موفق نبود بگم حداقل یه نشون رو من درست انجام دادم، یعنی حالا یه تیر رو به یه نشون زدم. تو حوزه های دیگه هم میشه مثال زد. میتونم مثال بزنم کسی که کتاب خوندن و علاقه داره خیلی خوبه بره شغلش مثلا که کتاب فروشی کار کنه، چون میتونه تو اوقات فراغتش از کتابای اونجا به رایگان استفاده کنه، حقوقش هم بگیره، زندگیش هم بکنه، از شغلش هم لذت ببره. یکم سخت است حالا تطبیق این چیزا با هم دیگه توی زندگی، ولی اگر بشه واقعا خیلی عالی هست. زبان انگلیسی هم من تو همین چارچوب ادامه دادم. یعنی من برای این که زبان برنامه‌نویسی رو قوی‌تر کنم، همون سی شارپو شروع کردم به دیدن ویدیوهای آموزشی به زبان انگلیسی، چون من سی شارپ کلاس رفته بودم، منابع فارسی رو تقریبا دیده بودم همشو، و توی همین حوزه که توش تسلط داشتم تقریبا شروع کردم ویدیوهای، حالا تو همون دوران پایان کارشناسی ارشدم بود، ویدیوهای آموزشی رو دیدن و چون میدونستم این حوزه چه کلماتی توش هست تقریبا ارتباط برقرار میکنم با ویدیوها و میفهمیدم که اون معلمه داره چیا میگه. و یه نکته دیگه این که این ویدیوهای آموزشی من کمک کرد که اعتماد به نفس کسب کنم. یعنی همین که توی حوزه‌ای وارد شدم که تقریبا بهش مسلط بودم و تسلط باعث اعتماد به نفسم میشد، باعث شد من بیشتر گوش کنم و دیگه از اون به بعد اگه خواستم چیزای دیگه یاد بگیرم، مثلا پایتون یاد بگیرم، چه میدونم جاوا اسکریپت یاد بگیرم، اینا تو ویدیوهای انگلیسی دنبال جواب سوالام میگشتم و شاید اولش یکم فشار میومد. حالا یه ویدیو مثلا بگیم 10 ساعته، 10% میشه 1 ساعت، 1 ساعت اولش یه ذره برای اینکه با دنیای لغت اون معلم آشنا بشم یکم بهم فشار وارد میشد، اما خب مینوشتم لغتاشو و بالاخره میفهمیدم که تو این مثلا 10 ساعت این فرد داره چی میگه، چون همه ما تو هر چیزی میخوایم صحبت کنیم یه سری کلمات محدودی رو استفاده میکنیم و آدم کلمات یک نفر رو بفهمه راحت‌تر میتونه باشه ارتباط برقرار کنه. و این باعث شد که من تو زبان تخصصی مربوط به برنامه‌نویسی خیالم راحت باشه و بتونم ویدیوهاشو ببینم و زبانش رو متوجه بشم. با اینکه حالا زبان من عمومی همچین تعریف چندانی نداشت، در حد دبیرستان زبان خوبی، حالا چند تا ترم هم انگلیسی خوندم، بیرون رفتم کلاس، در حدی که همه یعنی اکثریت حالا زبانشناس منم همون شکلی بودم. و الان جوری هستش که من هر ویدیو آموزشی تو حوزه برنامه‌نویسی باشه رو راحت نگاه میکنم، متوجه میشم و گوشم به کلمات آشناست. با اینکه حالا تو زمینه فیلم و سریال انگلیسی شاید کلمات رو بشنوم و خیلی چیزاشو متوجه بشم، من نمیتونم بگم تسلط دارم و هر فیلمی رو میتونم مثلا بدون زیرنویس انگلیسی ببینم و متوجه بشم. نتیجه‌ای که حالا می‌خواستم از این صحبتم بگیرم اینه که چیزی که باعث شد من زبان انگلیسیم خوب بشه برنامه‌نویسی بود. توی حوزه حالا بگم برنامه‌نویسی زبان انگلیسیم خوب بشه برنامه‌نویسی بود. و چیزی که باعث شد من برنامه‌نویسی علاقه‌مند بشم پروژه‌ام بود. حالا همین شما تعمیم بدید به اون روال زندگی که خودتون دارید، اینکه چه چیزی باعث میشه که شما به سمت برنامه‌نویسی برید. اینکه حالا یه ایده خالی تو ذهنتون دارید خیلی کافی نیست، باید هر هفته هر ماه چیزای جدید به ذهنتون بیاد که شما رو یه تکونی بده که برید برنامه‌نویسی رو یاد بگیرید و اون ایده هاتون رو عملی کنید. و نکته اینه که اصلا از اینکه ایده‌تون تکراری هستش نترسی. سالش اینستاگرام مثلا هست، حالا بعد تو بخش اول میگفتم این موضوع رو که حالا ربطی به زبان انگلیسی نداره. اینستاگرام ساده شده فیسبوک بوده و با اینکه تکراری بود ظاهرا اما با امکانات کمتر، اما جوری رابطه کاربریشو درست کرده بود که خیلی به درد بخور شده بود. یعنی مردم بهش علاقمند بودن. یا شما مثلا فرض کنید یه اپلیکیشن ساده میخواد برای خودتون درست کنید، مثل دخل و خرج روزانه‌تون، ممکنه خیلی اپلیکیشن دخل و خرج وجود داشته باشه ولی شما اون چیزی رو می‌نویسید که خود نیاز خودتون رو برطرف کنه و ممکنه اون اگه توی گوگل پلی بذارید خیلی‌های دیگه هم اون نیاز شما رو داشته باشن و اپتون یه جوری با اقبال مواجه بشه و اصلا روند فکری شما، شکل اعتماد به نفس شما عوض بشه و بخواید بیشتر تو این زمین تلاش کنید. برای همین منظورم این هستش که دست بر ندارید از اون ایده هایی که دارید و یه جوری اون رو پیاده کنید. حوزه برنامه‌نویسی و زبان انگلیسی و همه اینا به نظر من ابزار هستند
و یعنی کسی که حالا زبان انگلیسیش عالی هست یا برنامه‌نویسی خیلی خوب بلده به تنهایی به نظر من آدم موفقی نمیتونه باشه. نکته آخرم فقط در مورد زبان انگلیسی اینو بگم که من تو این چند وقت ویدیوهای زیادی رو در مورد نحوه یادگیری زبان انگلیسی یا نحوه بهتر شدن اسپیکینگ و اینا نگاه می‌کردم که حالا آموزشی نبود بلکه بیشتر یه سری توصیه بود و چند تا توصیه بودش که خیلی به نظرم به درد بخور بود که اونا رو گفتم حالا تو انتهای این ویدیو بگم و خودم سعی دارم انجامش بدم، بخششم انجام دادم. اینکه یک پارتنری داشته باشید که باهاش انگلیسی صحبت کنید و حالا شاید پارتنر بهترین چیز باشه که آدم خجالت هم نمیکشه باهاش صحبت کنه، اشتباه هم بگه، مشکلی هم پیش نمیاد، چون تو سطح خودت هم اگه باشه دیگه چه بهتر. و اینو تصحیح کنید، همیشه همدیگه رو تصحیح کنید و اگر اینو در اختیار ندارید از روال زندگیتون استفاده کنید. خیلی جاها گفتن که هر چیزی که می‌بینید تو ذهنتون کلمه انگلیسیشو به یاد بیارید یا اگه نمی‌دونید یادداشت کنید که بعداً بتونید یاد بگیرید یا کم کم بعد از اینکه کلمات رو این شکلی مثلا چند هفته این شکلی کار کردید شروع کنید به جمله سازی، جمله‌های ساده، اینکه مثلا من گشنم هست، من میخوام به جایی برم، من چیزی رو دیدم، اینا رو به انگلیسی تو ذهنتون بگید. و باز قدم بعدی این هستش که از این جملات و اون کلمات بتونید فکر بسازید. اینکه ما هممون به زبان بومی خودمون داریم فکر میکنیم، به اون محلی که هستیم به اون زبان داریم فکر میکنیم، واضح هستش که میشه بس متن کرد این فکر رو و اگر همچین امکانی وجود داشته باشه پس میشه اون متن رو به هر زبانی تبدیل کرد و اگه تمرین کنیم میتونیم به همون زبانی که دلمون میخواد فکر کنیم و به نظرم خیلی این مشکل هست اما خیلی ما رو به اون هدفمون نزدیک میکنه. و مرحله بعدی هم که حالا خیلی توصیه کردن اینکه روال زندگیتون رو یا سبک زندگیتون رو جوری کنید که انگلیسی توش قاطی بشه. یعنی مثلا از تقویم انگلیسی استفاده کنید، فیلم و سریال های انگلیسی ببینید، مطالب انگلیسی بخونید تو طول روز، مخصوصا تو اون حوزه‌ای که فعالیت میکنید و من داشتم هم در مورد همون برنامه‌نویسی صحبت میکردم. تو همین حوزه برنامه‌نویسی چند ساعت در روز یوتیوب کنفرانس‌های مختلف، ویدیوهای آموزشی یودیمی، پلورال سایت اینا رو نگاه کنید، حالا با زیرنویس انگلیسی یا بدون زیرنویس و یه جوری ذهنتون و سبک زندگیتون رو عادت بدید به اینکه انگلیسی بشنوید. من فقط امیدوارم که حالا این تجربیاتم در حوزه برنامه‌نویسی و در حوزه حالا زبان انگلیسی که تجربه خاصی نداشتم، ازش به ناخودآگاه وارد یادگیری زبان انگلیسی شدم و یعنی به نوعی مجبور بودم که این کار کنم و خیلی همه برنامه‌نویسا به نظرم مجبور هستن که زبان انگلیسیشون رو بهتر کنن، حداقل تو همون حوزه برنامه‌نویسی. امیدوارم این ویدیو به دردتون بخوره. اگر نظری دارید یا تجربه متفاوتی دارید تو همین حوزه که فکر می‌کنید به اشتراک گذاشتنش بقیه هم استفاده کنن، کامنت بذارید. منم خوشحال میشم روش‌های شما برای یاد گرفتن زبان برنامه‌نویسی یا زبان انگلیسی رو متوجه بشم و استفاده کنم. اگه خوب بود ویدیو لایک بزنید و اگه کانالمو سابسکرایب کنید خب خیلی خوشحال میشم. واسه دارم خیلی سریعتر، حالا تو این چند هفته این کارم کردم، خیلی سریعتر ویدیو برنامه‌نویسی تولید کنم و منتشر کنم، اینو سرعت ببخشم و از نظراتتون استفاده کنم که بدونم چه چیزهایی به دردتون میخوره و در مورد اونا بیشتر تمرکز کنم و ویدیو تولید کنم.